محترم، خواهران عزیزم، روز جهانی زن رو به همه شما، به زنان جهان و به زنان آزاده ایران تبریک میگویم. امسال روز زن روز افتخار است، روز شادی و روز تحسین است، زیرا زنان ایران در خط مقدم نبرد با بنیادگرایی که دشمن همه زنان جهان است نقش آفرینی کردند. همچنین به خواهرانمون در سراسر جهان که در سال گذشته در برابر دیکتاتوری و بنیادگرایی و خشونت مقاومت کردند، به ویژه زنان سوریه، زنان قهرمان سوریه درود می‌فرستیم. سلام بر آنها که در میان ویرانه‌های یک کشور با 10 میلیون آواره و 500,000 قربانی پرچم امید را برمی‌افرازند. ابتدا در مورد قیام ایران باید بگویم که یکی از جنبه‌های چشمگیر این واقعه این است که نیروی محوریش زنان و جوانان هستند و بی‌دلیل نیست که نماد این قیام تصویر دختری است که در میان دودهای گاز اشک‌آور مشت خود را بلند کرده است. دوستان عزیز، زنان ایران به خیابونها نیامده اند که چیزی از رژیم بخواهند، بلکه آمده اند تا رژیم آخوندی رو از میان بردارند. زنان به قیام بر نخواسته اند که فقط آزادی خودشون رو مطالبه کنند. قیام کرده اند که تمام ایران را آزاد کنند و این واقعیت موضوع دومین بخش صحبت‌های من است. براندازی حق زن ایرانی است و در عین حال یگانه راه او برای آزادی و برابری. به گواهی تجربه 39 سال گذشته این رژیم هیچ، تأکید می‌کنم هیچ، راه و روش دیگری باقی نگذاشته است. آیا از بازی اصلاحات و اعتدال قلابی چیزی عاید زنان ایران شد؟ هرگز و هرگز. آیا تلاش هایی که برای اصلاح جزئی قوانین پرتبعیض صورت گرفت فایده ای داشت؟ هرگز. آیا سال به سال حجم قوانین زن ستیزانه بیشتر نشده؟ آیا سال به سال فرصت اشتغال زنان از دست نرفته؟ و آیا سال به سال زن ایرانی بیکارتر، مطرودتر و بیش از همیشه تحقیر نشده است؟ و اما موضوع بعدی این که چرا آخوندها یکی از ابتدایی ترین حقوق زنان، یعنی حق انتخاب پوشش رو از اونها سلب کردند؟ آخوندهای حاکم میگن این مطابق دستور اسلام است، در حالی که تحمیل حجاب دقیقاً بر ضد اسلام است. رو آوردن به دین بر اساس انتخاب آزادانه و داوطلبانه هر فرد است. تمام ماجرا این است که هر وقت می‌خواهند تنفس سیاسی جامعه را بند بیاورند، بگیر و ببند به بهانه بدحجابی را بیشتر می‌کنند. زنان ایران از روز اول فهمیدند که آخوندها چه هدفی دارند. به همین دلیل در همان اسفند سال 57 زنان مجاهد در حالی که خودشون رو سری داشتند در تظاهرات اعتراضی علیه حجاب اجباری
شرکت کردند. از روز اول تحمیل حجاب به زنان وسیله اختناق و سد کردن راه زنان بوده است و نه هیچ چیز دیگر. خمینی در 22 بهمن حاکمیت شومش رو شروع کرد. 15 روز بعد در 6 اسفند قانون حمایت خانواده رو ملغا کرد. در 9 اسفند تبعیض جنسی علیه زنان رو به عرصه ورزش کشوند. در 13 اسفند حق یک جانبه طلاق رو به مردان داد. در 15 اسفند قانون خدمات اجتماعی زنان رو لغو کرد و در 16 اسفند حجاب اجباری رو به کارمندان زن تحمیل کرد که مجری اون در ادارات ارتش به گفته خودش رئیس جمهور فعلی رژیم یعنی آخوند روحانی بود. بله، تاریخچه 39 ساله این رژیم تاریخچه سرکوب زن ایرانی است و حالا زن ایرانی می‌خواهد این صفحه تاریک را از تاریخ ایران ورق بزند. موضوع دیگه‌ای که میخوام بهش بپردازم مسئولیت ادامه قیام هاست. خطاب من به زنان دلیری است که در قیام ها فعالانه حضور داشتند. اوضاع کنونی جامعه ایران ظرفیت ادامه قیام ها را فراهم کرده است و پیام آن به شما زنان به پا خواسته این است که مسئولیت استمرار قیام را بر شانه‌های خود بگذارید. این مسئولیت از 2 بخش مهم تشکیل شده است. اول، شکستن دیوار ترس و ناباوری. دوم، سازمان دادن قیام ها. وقتی که مزدوران رژیم حمله می کنند، برای تهاجم متقابل و شکست و عقب نشینی اونها تلاش کنید. در مقابل دستگیری قیام کنندگان اعتراض ها را افزایش دهید و خانواده های زندانیان رو در مقابل زندان ها همراهی و حمایت کنید. خواهران عزیزم، شما می توانید دیوار ناباوری و ترس و ناامیدی را در هم بشکنید. بارها دیدم که با دستان زنجیر کرده به هم در مقابل صفوف تظاهرات پیش می روید. این راه و رسم را ترویج کنید، زیرا این صف به هم پیوسته می تواند و باید آزادی و برابری را محقق کند. اما دومین وظیفه شما زنان و دختران عزیزم سازمان دادن است. قیام دیماه نشان داد که لازمه پیشروی سازمان یافتگی است. پس برای سازمان دادن سایر خواهرانتان تلاش کنید. به زنان هموطن در همه شهرها بیاموزید که کانونها یعنی 1000 اشرف را تشکیل بدهند. به آنها بیاموزید که شوراهای مقاومت برپا کنند. در شرایط کنونی خواست ما آزادی فوری زندانیان قیام، آزادی بیان و اجتماعات و لغو سرکوب و حجاب اجباری است. برای برآوردن این خواستها من به یاری تک تک شما نیازمندم. و روزی که زنان ایرانی سنگر بنیادگرایی را در هم بشکنند، آزادی و برابری در همه جهان جهش می کند و آن روز دور نیست. از همه شما متشکرم.